سلام خدمت شما عزیزای دل. امروز بحث را به دنبال عنصر و مرکب می داشته باشیم. درس امروز ما روی مولکول چیست و اتم چی هستند. بعض اوقات سوال خلق می شود پیش ما و شما که آیا از عنصر کردم ذرات خورتر وجود داره یا نه؟ آیا از مرکب کردم ذرات خورتر وجود داره یا خیر؟ با حل سوالات در لکچر می پردازیم. قسمی که ما در لکچرهای قبلی خواندیم، مواد خالص به دو بخش تقسیم شده بود. مواد خالص یک قسمتش میشن مرکب و یک قسمتش میشن عنصر. حالا سوال خلق میشن، آیا از مرکب کردم ذره خورتر وجود داره یا خیر؟ پس میگیم بله، ذره کوچکتر است مرکب را مولکول گویند. مولکول گویند یعنی اگر ما به عنوان مثال آب تجزیه بکنیم، H2، آب خودش یک مرکب هستن. یعنی اگر کوچکترین ذرات یا مولکول های آب داشته باشیم، متشکل از دو اتم هیدروژن و یک مولکول اکسیژن هستن. اگر گاز میتان داشته باشیم، کوچکترین ذرات گاز میتان متشکل از یک کاربن و 4 اتم هیدروژن است. که عبارت از چیست؟ مولکول هستند. کوچکترین ذره هر مرکب آنام چیست؟ مولکول هستند. انواع مولکول، ما چند نوع مولکول میشناسیم؟ دو نوع مولکول داریم. نظر به ترکیبشان، بعض مولکول ها ترکیبشان یکسان است، بعض مولکول ها ترکیب یکسان ندارن. با متناسب مولکول ها رو به دو بخش تقسیم میکنیم که یک قسمت میشن مولکول های متجانس، مولکول های متجانس، یک قسمت میشن مولکول های غیر متجانس. مولکول های غیر متجانس، مولکول های متجانس مولکول های به مولکول های گفته میشه که از عین اتم ها چی شده باشد؟ ساخته شده باشد. به عنوان مثال وقتی میگیم مولکول هیدروژن از دو اتم هیدروژن ساخته شده، وقتی مولکول نیتروژن میگیم از دو اتم هیدروژن ساخته شده، وقتی مولکول فسفرس میگیم که به شکل 4 اتمی پیدا میشن از 4 اتم فسفرس، وقتی مولکول سلفر میگیم که به شکل 8 اتمی است از 8 اتم سلفر، و یا هم از مولکول کلورین وقتی بحث میکنیم، اینا مولکولای چی هستن؟ ساده هستن، مولکولای متجانس یا مولکولای هم نوع هستن. ایده از مولکول ها است اتم های مختلف ساخته شده که ما اونها مولکولای غیر متجانس میگیم، برعکس تعریف میشن. از عین اتم ها ساخته شده باشه مولکول متجانس. مولکول های غیر متجانس از اتم های مختلف نوع ساخته شده، مختلف نوع ساخته شده، مثل آب. آب یک مولکول غیر متجانس است که از اتم هیدروژن از اتم اکسیژن ساخته شده، دو اتم مختلف نوع. یا گلوکوز C6 H12 O6، مولکول گلوکوز از کربن، هیدروژن و اکسیژن ساخته شده. یا مولکول سلفر دای اکساید از سلفر و اکسیژن ساخته شدن، یا مولکول کربن دای اکساید، یا مولکول فسفین P3، اینا بنا مولکول های چی است؟ غیر متجانس. پس شاگردای عزیز، مرکب چیست؟ مرکب ذره هستن که از ترکیب دو یا چند عنصر به دست میان. کوچکترین واحد ساختمانی یک مرکب میتونیم مولکول بگویم. مولکول نظر به ترکیبش به دو بخش تقسیم میشن، مولکول هایی که در ترکیبشان اتم های هم نوع باشن مولکول های متجانس میگیم، مولکول هایی که در ترکیبشان اتم های مختلف نوع باشن اونا مولکول های غیر متجانس میگیم. اگر بعض اوقات استان پرسان شود که چند عنصر به صورت مولکولی یافت میشن، عناصر مولکولی چند عنصر به شکل مولکولی یافت میشن، باز منظور سوال هستن که عناصری که به شکل دو اتمی یافت میشن بازی را به خاطر بسپارین. کدام عناصر هستن؟ هیدروژن است، کلورین است، نیتروژن است، اکسیژن است، فلورین است، برومین است و آیودین هستن. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 هستن. این 7 عنصر رو با نام مولکول های ساده گفتم میتونیم اینا به شکل دو اتمی یا دو غلو
یا به شکل مولکولی یافت میشن. این بود بخش مولکول. میرسیم به بخش عنصر. آیا از عنصر کردم ذره خردتر وجود داره یا خیر؟ به این سوال میپردازیم. گفتم میتونیم که ذره کوچکتر از عنصر، ذره کوچکتر از عنصر در کیمیا اتم میگن. اتم وقتی ما نوشته میکنیم که عنصر هیدروژن، هیدروژن باز میگیم سمبولش H است، نمبر اتمیش یک است، وزن اتمیش یک هستن. اتمش یعنی کوچکترین جزء که از هیدروژن از او ساخته شده اتمش هستن، به این شکل هستن. متشکل از یک هسته است که عبارت از یک پروتون داره و متشکل از یک قشر است که یک الکترون داره. یعنی اتم هیدروژن هستن. وقتی نوشته میکنیم عنصر کربن، عنصر کربن واحد ساختمان عنصر کربن اتمش است دیگه، به این شکل نوشته میکنیم کربن 12 6. یعنی به این معنی که دسته خود 6 پروتون داره، 6 نیترون داره و 6 الکترون داره. در قشر اول خود 2 الکترون، در قشر دوم خود 4 الکترون. این عبارت از چی است؟ واحد ساختمان عنصر کربن. واحد ساختمان عنصر کربن رو به نام چی میگیم؟ به نام اتمش میگیم. خب عنصر کوچکترین ذره، عنصر گفتیم اتم هستن، یا اتم کوچکترین ذره یک عنصر بوده که خواص هم عنصر داشته باشن. اگر تعریف داشته باشیم کوچکترین ذره یک عنصر است که خاصیت همان عنصر را داشته باشد. طبق تحقیقاتی که صورت گرفته اتم از چند قسمت ساخته شده؟ یک اتم معمولا از دو قسمت ساخته شده، یکی مرکز اتم است، یکی اطراف اتم است. مرکز اتم ما به نام هسته میگیم، به نام هسته که در انگلیسی به نام نوکلوئید میگن، نوکلوئید. اطراف هم ما شما قشر، مدار یا سویه میگیم که در لاتین به معنای اوربیت میگن، یا مشهورترین نامش کوانت میگن. پس اگر اتم از چند قسمت ساخته شده؟ دو قسمت ساخته شده. اگر ما ساختمان یک اتم به شکل نمایش بدیم، این مرکز اتم باشن و این اطراف اتم باشن، به شکل این مرکز اتم یا مو هست است و یا اطرافش است به نام قشر که مشهورترین نام در کیمیا به نام کوانت هستن یا مدار هستن. به این ترتیب در مرکز، مرکز چارج مثبت داره، اطراف چارج منفی، الکترون ها در حرکت هستن. پس از یک اتم از چند قسمت ساخته شده؟ از دو قسمت ساخته شده. خب بخش دیگه ذرات اتم هستن، ذرات اتم. تحقیقات که امروز صورت گرفتن در اتم میگه 209 ذره وجود داره. باز از این 209 ذره اینا رو به 6 گروه تقسیم میکنن، باز یک گروهشون خیلی مهم هستن. ذرات اتم مطابق نصاب افغان معارف افغانستان یا مطابق دوره مکتب ما با 3 ذره اساسی، هر اتم دارای 3 ذره اساسی هستن، 3 ذره اساسی دارند. کدام 3 ذره اساسی هستن؟ یکیش پروتون است، یکیش نیوترون است و دیگه شما الکترون هستن. پروتون چارج مثبت دارن، نیوترون چارج ندارن، الکترون چارج دارن؟ منفی دارن. پروتون از کلمه و معنای ابتدایی یا اولی ترین از همه گرفته شده، اولی ترین از همه. نیوترون ذره خونسا یا بدون چارج معنا میتن. الکترون از کلمه الکتریک گرفته شده، الکتریک به معنای جریان برق است، جریان برق هستن. اتم، هر اتم دارای 3 ذره اساسی هستن، الکترون، پروتون، نیوترون. پروتون به معنای ابتدایی یا اولی ترین از همه یا سابق ترین از همه به حرف پی نشان میتیم. نیوترون ذره خونسا هستن، الکترون هم از کلمه الکتریک به معنای چی گرفته شدن؟ جریان برق گرفته شدن. یک تعداد مشخصات دیگه اتم هستن که او را شما باید حفظ بکنین. مشخصات اتم از قبل قطر اتم، قطر اتم
قطر اتم طبق تحقیقاتی که صورت گرفته با سرعت تقریبی 0.2 نانومتر قبول کردن. 0.2 نانومتر. اگر با واحدات دیگه فیزیک تبدیل کنیم، باز میگیریم 0.2 رو میگیریم، 2 ضرب 10 بر ماهی منفی 1، نانو هم منفی 9 متر است که معادل 2 ضرب 10 بر ماهی منفی 7 متر میشن. قطر اتم، یعنی قطر اتم خیلی کوچک هستن. اگر شما این اتم قبول کنین به این شکل، اگر یک اتم عنصر باشن، باز این فاصله به نام قطرش است دیگه. این فاصله به نام قطر اتم. قطر اتم همین فاصله رو که به نام قطر میگیم چند قبول شدن؟ 0.2 نانومتر که معادل چند است؟ 2 ضرب 10 به ماهی منفی ببخشن 2 ضرب 10 به ماهی منفی 10 متر میشن. 2 ضرب منفی 1 و منفی 9 منفی چند میشن؟ 10 متر میشن. خب بخش دیگه کتله اتم هستن. کتله اتم، کتله حقیقی اتم ها خیلی کوچک هستن. باز هم به اعداد نمادار اگر نشان بدیم، اگر به گرام نشان بدیم، 10 به نمای منفی 22، 10 به نمای منفی 24 الا 10 به نمای منفی 22 گرام. اگر به کیلوگرام نشان بدیم، 10 به نمای اگر منفی 24 را به کیلوگرام تبدیل کنیم، 1 گرام منفی 3 کیلوگرام است. این میشه منفی 27 الا اگر تبدیل کنیم میشه منفی 25 وایدش کیلوگرام. این بود بخش مشخصات اتم. قطر اتم 0.2 نانومتر یا معادل با 2 ضرب 10 به نمای منفی 10 متر میشن. کتله اتم بین 10 به نمای منفی 24 الا 10 به نمای منفی 22 وایدش گرام. اگر با کیلوگرام تبدیل کنیم، 10 به نمای منفی 27 الا 10 به نمای منفی 25 چی میباشن؟ کیلوگرام میباشن. شاگردای عزیز، بعض اوقات میگن اگر ما یک نقطه کوچک را روی کاغذ اثر نوک پنسل، اثر نوک قلم یا اثر نوک تباشر بانیم، در اینجا چقدر ذره وجود داره، چقدر اتم وجود دارن؟ در حدود 10 به نمای 14 دان اتم وجود دارن. یعنی اتم ها فوق العاده کوچک هستن. امروزه ما به خاطر که یک مثال بتیم برای اتم ها، اگر ما میدان فوتبال یک اتم قبول کنیم، باز در اون صورت مرکز میدان فوتبال چیش میشن؟ هستش میشن و اطرافش فضای اتم میشن. اگر ما یک صنف درسی اتم قبول بکنیم، در اون صورت باز هسته اتم ها خیلی کوچک است. یعنی اثر نوک قلم یا اثر نوک پنسل به مساوی هسته همون صنف میمانند. یعنی هسته خیلی کوچک است، اتم خیلی بزرگ هستند. قسمت اعظم حجم اتم فضای خالی تشکیل میدن. در بخش اتم ها یک سلسله اصطلاحات است که با شما باید حفظ داشته باشند. اصطلاحات، اگر ما در بخش اتم در کیمیا کلمه برام نمبر اتمی میشناسیم، نمبر اتمی تعداد پروتون معنا میتن، تعداد پروتون که معمولا به حرف چی نشان داده میشن؟ به حرف پی یا به حرف زد نشان داده میشن، فرق نمیکنن، یا به حرف پی یا به حرف زد. نمبر اتمی تعداد پروتون های داخل هسته، یا بعض اوقات چارچ موثر هسته که میگن. چارچ موثر هسته، ده هسته چند ذره است؟ دو ذره هستن، پروتون و نیوترون. نیوترون خود چهار دارن، پس چارچ موثر هسته باز هم تعداد پروتون هستن، تعداد پروتون داخل هسته هستن. اگر ما کلمه به نام نیکلوئید میشنویم، نیکلوئید به معنای هسته اتم هستن، هسته اتم هستن. اگر کلمه به نام نیکلوئین میشنویم، نیکلوئین، نیکلوئین به معنای ذرات هسته هستن، ذرات هسته هستن که در کتاب کیمیای صنف ده به اشتراک نوشته کردن. مجموعه پروتون های داخل هسته جمع مجموعه نیترون های داخل هسته مساوی به نیکلوئین هستن، نیکلوئین. اگر ساده تر نوشته کنیم، پروتون ها، مجموعه پروتون ها رو به پی نشان بدیم، مجموعه نیترون ها رو به این نشان بدیم و نیکلوئین به این نشان بدیم، این فرمول وزن اتمی هستن. وزن اتمی حاصل جمع مجموعه پروتون ها جمع مجموعه نیترون ها به نام چی است؟ نیکلوئین یا وزن اتمی هستن. اگر اصطلاح دیگه به نام کتله اتمی، کتله اتمی یا وزن اتمی معنا میدن، یا نام دیگهش نیکلوئین هستن، مجموعه پروتون نیترون هستن، مجموعه پروتون و چی میباشند؟ و نیترون هستن. پس این اصطلاحات شما با خاطر بسپاره. نمبر اتمی چی بود؟ تعداد پروتون های داخل هسته. چارچ موثر هسته چی معنا میتن؟ تعداد پروتون. نیکلوئید چی معنا میتن؟ هسته خود اتم ما به نام نیکلوئید میگیم.
نیکلیون ذرات هست ما را میتن بر نیکلوید ها، نیکلوین ها ما فرمولش نکنه ای مساوی پروتون جمع چیست؟ نیترون است. کتلی اتمی یا وزن اتمی مجموعه پروتون و نیترون است. یک مرور میکنم براتون. مواد خالص با دو بخش تقسیم شده، عنصر مرکب. از مرکب که نظری خورتر وجود داره به نام مولکول هستن. مولکول ها کوچکترین جزء یک مرکب یا واحد ساختمانی یک مرکب هستند. مولکول ها نظر به ترکیبشان به دو بخش تقسیم شده، مولکول های متجانس که از عین اتم ها ساخته شده باشند، مولکول های غیر متجانس که از اتم های مختلف نوع ساخته شده باشند. ذره کوچکتر از عنصر یا واحد ساختمانی عنصر به نام اتم میگیم. اتم کوچکترین ذره یک عنصر است که خواص همه عنصر دارا باشند. یک اتم از چند قسمت ساخته شده؟ از دو قسمت. یکی قسمت مرکزی اتم است که ما هسته میگیم، در انگلیسی چی میگن؟ نوکلئید. یکی قسمت اطراف اتم هستن یا فضای اطراف هست هستن که به نام قشر، مدار، سویه، اوربیت یا چی میگیم؟ کوانت میگیم. هر اتم دارای چند ذره اساسی هستن؟ سه ذره اساسی دارن، پروتون، نیوترون و الکترون میباشن. پروتون چارجش مثبت هستن، از کلمه ابتدایی اولی یا سابقه دن از همه گرفته شدن. نیوترون ذره خونسای بدون چارج هستن و الکترون هم از کلمه الکتریک به معنای چی گرفته شدن؟ جریان برق گرفته شدن. مشخصات یک اتم، قطر اتم چند قبول شدن؟ 0.2 نانومتر که معادل است به 2 ضرب 10 به نیروی منفی 10 متر اگر تبدیل کنیم. کتله اتم ها خیلی کوچک هستند، با آن هم اعداد تقریبی برشان را میکنن. 10 به نیروی منفی 24 الی 10 به نیروی منفی 22 گرم یا 10 به نیروی منفی 27 الی 10 به نیروی منفی 25 کیلوگرم هستند. در بخش کیمیا در بخش اتم یک سلسله اصطلاحات است که ما برای یاد داشته باشیم. او اصطلاحات عبارت است، اگر نمبر اتمی ما میگن، نمبر اتمی چی معنا میتن؟ تعداد پروتون ها، چارج موثر هسته، تعداد باز هم پروتون، نوکلئید هسته اتم میگن، نوکلئین آنچه که در داخل هسته اتم هستن، ذرات هسته اتم میگیم، و کتله اتم یا وزن اتم چی معنا میتن؟ ارگاه تعداد پروتون ها و نیوترون ها را با هم جمع کنیم به معنای کتله اتمی یا وزن اتم میگن. که عنوان بخش عنوان بعدی ما شما باز هم روی سمبل ها هستن که نمبر اتمی، چارج اتم، وزن اتمی در کدام قسمت سمبول ها نوشته میشن، این رو براتون کار میکنم.